به نام خدا. بچه ها دیگه از امروز میخوایم وارد مباحث متوسطه و پیشرفته دستورات اسکیول سرور بشیم و میتونیم بگیم که تقریبا بحث مقدماتی رو به خوبی پشت سر گذاشتیم. خب اولین مبحثمون تو این بخش آشنایی با Truncate تیبل هستش. بچه‌ها دستور Truncate شبیه به دستور دیلیت عمل میکنه، با این تفاوت که دستور دیلیت وقتی که ما یک رکوردی رو پاک میکنیم، اون حافظه‌ای که تخصیص داده شده بود به این دیتا، به این داده ها، به این رکورده آزاد نمیشه. اما تو Truncate تیبل این عمل اتفاق میفته و حافظه آزاد میشه. خب این تفاوت اولشون. اما تفاوت دومشون چیه؟ ما بعد از این که دستور دیلیت رو انجام میدیم، میتونیم با دستورات کامیت و رول بک اون داده هامون رو آندو کنیم، برشون گردونیم. و یک نکته دیگه هم اینه که با دستور دیلیت ما not reset identity داریم، یعنی فیلد آیدنتیتی ما ریست نمیشه. اما توی Truncate تیبل ما نمیتونیم از رول بک استفاده بکنیم، کاملا همه چی پاک میشه. به خاطر این چی؟ به خاطر اینکه فضایی گفتیم چی میشه؟ فضایی که بهش تخصیص داده شده بوده آزاد میکنه. پس چیزی اونجا توی اون مموریه وجود نداره که بخواد برای من آندو کنه. و همچنین ما ریست آیدنتیتی رو داریم. خب این ریست آیدنتیتیه توی مثال من به شما نشون میدم که به چه صورت هستش. خب این تفاوت Truncate تیبل و دیلیت. اما میخوایم با کمک دستور Truncate تیبل و insert select یه کار قشنگی انجام بدیم. خود دستور insert select دستوری که برای درج همزمان چند رکورد در یک جدول استفاده میشه. خب ولی من الان میخوام برای شما یه کار قشنگی بکنم، بیام رکورد ها رو از یک جدول به یک جدول دیگه انتقال بدم. به چه صورت؟ به این صورت که من یه تیبل دارم، تیبل 1، یه تیبل دارم، تیبل 2. برای این کار نیازه که اول دیتا ترانسفر بکنم از تیبل 1 به تیبل 2 و بعد Truncate تیبل کنم تیبل 1 و بعد که به این صورت در میاد و در آخرم بیام دیتا ترانسفر بکنم این اطلاعات تیبل 2 رو به تیبل 1. خب حالا بریم همه این حرفایی که من زدم رو مثل همیشه توی محیط اسکیول چیکار کنیم؟ پیاده کنیم. خب میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم همین تئوریایی که من گفتم رو به صورت عملی انجام بدیم. بنابراین نیازه که ابتدا بیایم روی جدول پرسونلمون که میخوایم ترانکیتش کنیم، از روی اسکریپت این اون دقیقاً جدولی مثل این بسازیم. به چه صورت؟ روی جدولمون راست کلیک میکنیم، روی آیتم اسکریپت تیبل از میریم و بعد روی آیتم create to و بعد روی آیتم new query editor window. الان برای من این کوئری هایی نشون داده میشه که این جدول ساخته شده. خب حالا من میخوام چیکار کنم؟ تیبل 2 ما بذارم. ابتدا اینجا توی قسمت create تیبل اینجا نامشو ابتدا تغییر میدم، میگم که پرسونل 2 باشه و این آیدنتیتی هم چیکار میکنم؟ پاکش میکنم و توی constraint هم چیکار میکنم؟ نامشو تغییر میدم. خب حالا همه اینا رو چیکار میکنیم؟ یه اجرا میگیریم. الان برای من جدول پرسونل 2 ایجاد شده.
طبق روال همیشگی روی تیبلمون یه رفرش میدیم. بله این چی شد؟ ایجاد شد. حالا نیازه که بچه‌ها یکی یکی این مراحل رو چیکار کنیم؟ انجام بدیم. اول بیایم چیکار بکنیم؟ تئوریش چی بود؟ این که بیام داده هامون رو از جدول 1 به جدول 2 ببریم. ببینیم اینجا داده هامون رو از تیبل 1 به تیبل 2 ببریم. خب پس می‌نویسیم insert into tbl personal 2 select ستاره from tbl personal. داریم چی میگیم؟ میگیم درج بکن داخل جدول پرسنل 2 تمامی چیزایی که ما اینجا انتخاب کردیم از جدول پرسنل. خب حالا ابتدا من یه سری چیزا به شما نشون بدم. ببینید الان ما توی جدول پرسنلمون 3 تا آیتم داریم. اینجا من میخوام به شما نشون بدم که این معنی ریسید آیدنتیتی یعنی چی. خب من این رکورد وسط رو پاک میکنم. خب الان آیدی چیه؟ 1000 و 1002. اینو توی خاطرتون بسپاریم. خب حالا این جدول پرسنل 2 هم ببینید الان خالیه، هیچی درونش نیست. خب ما این دوتا رو میبندیم، میریم برای اجرای این مرحله. خب الان میگه که چی؟ میگه دوتا رو اضافه شده. به چی؟ به تیبل 2. بریم ببینیم اضافه شده؟ بله. ببینید دقیقاً 1001 1002 این دوتا سطری که داشتیم توی پرسنل 1 این پرسنل اضافه شده. خب حالا مرحله بعدیمون چیه؟ مرحله بعدیمون اینه که Truncate تیبل کنیم جدول چی رو؟ پرسنل رو، یعنی همون تیبل 1مون. خب میایم میگیریم اجرا میریم. خب اینم انجام شد. الان من اگه روی جدول پرسنلم برم ببینید دیگه الان هیچ رکوردی اینجا ما نداریم. خب بریم سراغ مرحله بعدی. توی مرحله بعدی بچه‌ها ببینید الان این TBL پرسنل 2 یک فیلد آیدی داره. خب این دیگه برای ما سوخته است. این فیلده ما باید بیایم اینو حذفش بکنیم. میتونیم بیایم توی دیزاین و از همینجا این فیلد رو حذفش بکنیم. سیو هم بزنیم. خب حالا اینجا ببینید حذف شد. اوکی. خب حالا میریم سراغ دستور مرحله 3 مون. گفتیم چیکار میخوایم بکنیم؟ حالا تمامی چیزایی که رکورد هایی که تو تیبل 2 مون هست میخوایم بیاریم تو تیبل 1 مون. پس میگیم که درج بکن درون پرسنل تمامی مواردی که توی پرسنل 2 هست. اینا هم میگیریم اجرا میریم. انجام شد. بریم ببینیم پرسنل 1 مون. خب این دو تا رکورد چی شد؟ اضافه شد. بچه دقت بکنید به این آیدی. الان شد چی؟ 1000 1001. این معنی چی هستش؟ معنی اینه که وقتی ما Truncate تیبل کردیم این آیدنتیتی هم ریست شد. بسیار خوب. پس توی این جلسه ما با دستور Truncate تیبل آشنا شدیم و دستور insert select.